سلام و درود خدمت شما دوستان عزیز. توی این ویدیو با آموزش یک موس کیک سه‌رنگ خیلی خوشمزه در خدمتتون هستم. این موس کیک شکلاتی از 3 تا شکلات متفاوت درست شده با 3 تا طعم مختلف: شکلات تلخ و شکلات شیری و شکلات سفید. خیلی طعم خوشمزه‌ای داره، خیلی شیک و مجلسیه. بهتون پیشنهاد میکنم که حتما یه بار درستش کنید و امتحانش کنید. رسیپی این موس شکلاتی رو من از یک کانال خارجی برداشتم و یک کمی تغییرش دادم، با مواد ایرانی و به سبک ایرانی ویدیو آموزشی رو تهیه کردم تا شما هم بتونید به راحتی این موس کیک خوشمزه رو درست کنید. برای درست کردن این موس کیک شکلاتی نیاز به وسیله خاصی ندارید. شما با یه قالب گرد ساده و با یه تلق پلاستیکی از لوازم قنادی میتونید تهیه بکنید. میتونید به راحتی این موس کیک شکلاتی خوشمزه رو درست بکنید. بریم که آموزش این موس کیک خوشمزه رو با هم دیگه ببینیم. مرحله اول پخت کیک شکلاتیه. برای همین یه تخم مرغی که به دمای محیط رسیده رو توی ظرف میشکنیم. و بعد شکر رو بهش اضافه میکنیم. و سپس وانیل رو بهش اضافه میکنیم و با همزن دستی موادمون رو به آرامی با هم مخلوط میکنیم تا تخم مرغ، شکر و وانیل به خوبی به خورد هم برن و با هم مخلوط بشن. بعد از اینکه مواد با هم مخلوط شدن، حالا نوبت اضافه کردن روغن مایع. مجدد موادمون رو با همزن دستی با هم خوب مخلوط میکنیم و بعد شیر رو بهش اضافه میکنیم. بعد از اینکه مواد مایع خوب با هم مخلوط شد، حالا ما نوبت اضافه کردن مواد خشکمونه که اول آرد رو میریزیم، بعد پودر کاکائو رو اضافه میکنیم و در نهایت بیکینگ پودر رو اضافه میکنیم و با همون همزن دستی به آرامی مواد رو با هم دیگه مخلوط میکنیم. خوب هم میزنیم تا آرد و پودر کاکائو به خورد مواد بره و یه همچین خمیری به ما بده. حالا یه قالب به قطر 18 سانتی متر رو آماده می‌کنیم. داخلش میتونید هم کاغذ روغنی بندازید و هم مثل من از ورق نسوز استفاده کنید. نیازی به چرب کردن قالب نداریم. مواد کیک رو داخل قالب می‌ریزیم و خوب به همه جای قالب مواد رو انتقال میدیم. قالب رو خوب تکون میدیم، چند تا ضربه میزنیم تا اگه حبابی بود داخلش خارج بشه و بعد میذاریمش داخل فری که از قبل گرم شده به مدت 15 الی 20 دقیقه. بعد از پایان پخت با یه سیخ چوبی داخل کیک فرو کنید. اگر ذره از کیک به سیخ چوبی نچسبیده بود، کیکتون پخته و آماده است. بعد از اینکه کیک خنک شد، با یک کارد دورش رو آزاد میکنید از قالب و کیک رو از قالب بیرون میارید. اگه کیکتون مثل کیک من کمی گنبدی شکل بود، میتونید به وسیله یک کارد اره‌ای اون قسمت‌هایی که گنبدی شکل شده رو به آرومی از روی کیکتون بردارید. حالا کیک رو میذاریم کنار و میریم که لایه بعدی موس شکلاتی رو درست بکنیم.
لایه اول موس. قبل از اینکه ما لایه ها رو شروع کنیم به درست کردن، من پودر ژلاتینی رو که دارم، همه پودر ژلاتینی که برای سه میخوام استفاده بکنم و یک جا آماده میکنم. یعنی اون مقدار ژلاتینی که احتیاج دارم و 3 برابر میکنم، بهش آب سرد اضافه میکنم و میذارم کنار تا حالت اسفنجی پیدا کنه. در مرحله بعد خامه قنادی رو که به طبق مقداری که توی رسیپی گفتم آماده میکنید، فرم میدین و به 3 قسمت تقسیم میکنید و در 3 تا ظرف جداگانه قرار میدیم و میذاریم کنار توی یخچال. حالا شیرمون رو داغ میکنیم، یعنی شیرمون باید حتما داغ باشه. ژلاتینمون که اسفنجی شد و تقسیم بر 3 میکنیم، به 3 قسمت مساوی تقسیم میکنیم و 1/3 از اون ژلاتینی که اسفنجی شده رو برمیداریم و داخل شیر داغمون میریزیم تا ذرات ژلاتین داخل شیر کاملا حل بشه. اینجا ما میخوایم لایه اول موسمون رو درست کنیم و از شکلات تلخ استفاده میکنیم. خوب به هم میزنیم تا ذرات ژلاتین کاملا داخل شیر حل بشه و بعد شیر که همچنان گرم هست و روی شکلات تلخ میریزیم. این کار باعث میشه که شکلات ما ذوب بشه و با شیر به راحتی ترکیب بشه. شکلات و شیر رو خوب با هم مخلوط میکنیم. بعد از اینکه شکلات و شیر خوب با هم مخلوط شد و شکلاتمون حسابی از دما افتاد و خنک شد، شکلات رو به اون 1/3 از مقدار خامه‌ای که فرم داده بودیم اضافه میکنیم. دوستان اگر تا اینجای ویدیو رو دوست داشتید ممنون میشم که منو لایک کنید، سابسکرایب کنید و اون زنگوله رو بزنید تا اگه ویدیو جدید منتشر کردم متوجه بشید و تشریف بیارید ویدیو من رو ببینید. بعد از اضافه کردن شکلات به خامه با همزن مواد رو با هم خوب مخلوط میکنیم تا خامه و شکلات خوب به خورد هم برن و همونطور که تو تصویر میبینید به این شکل در بیاد. مواد رو کنار میذارم و همون قالبی که توش کیک پختم رو آماده میکنم. کف قالبم یه دونه کیسه فریزر یا پلاستیک رو با قیچی باز میکنم و کف قالبم میذارم. بعد کیک شکلاتیمو میندازم کف قالب. خوب کیک رو توی قالب فیکس کنید. حالا دور کیکم از یه تلق پلاستیکی استفاده میکنم که شما میتونید این تلق رو از لوازم قنادی تهیه کنید. بر اساس اندازه قالبم تلق رو برش میزنم، اندازه میزنم و دور کیکم قرار میدم و با چسب نواری خوب محکمش میکنم. یه چسب بیرون تلق بزنید و یه چسبم داخل بزنید که موقع ریختن موز تلقتون باز نشه و کارتون خراب نشه. حالا موس شکلاتیمو روی کیکم میریزم. و آروم با لیسر یا قاشق یا هر وسیله دیگه ای که شما راحت تر بودید موس رو روی کیک صاف میکنم
سعی کنید این کار رو با دقت انجام بدید که خیلی موس به در و دیوار قالبتون نچسبه که کارتون کثیف بشه. البته اگه مثل من این اتفاق افتاد خیلی نگران نباشید. بعد از اینکه موس خودشو گرفت میتونید بعداً با دستمال یا کارد اطراف تلق رو تمیز کنید. این لایه از موس رو میذارم حدود نیم ساعت توی یخچال بمونه تا خوب خودشو بگیره. میریم که لایه دوم رو درست کنیم. لایه دومم دقیقاً مثل لایه اوله. 1/3 دیگه از ژلاتینی که اسفنجی شده بود و داخل شیر داغ میریزم تا خوب با هم ترکیب بشن و ژلاتین داخل شیر حل بشه و بعد روی شکلاتم میریزم. این شکلات من تفاوتی که با شکلات قبلی داشت اینه که این شکلات شیریه و رنگش روشن‌تر از شکلات تلخه. بعد از اینکه شیر و شکلات خوب با هم ترکیب شدن و خنک شدن مثل مرحله قبل میریزم روی خامه و با همزن خوب ترکیب میکنم. هم میزنم تا با هم ترکیب بشه. موسم از توی یخچال میارم بیرون، با انگشت تست میکنم. اگه روش سفت شده بود لایه بعدی رو به آرومی روی لایه قبلی میریزم. دوستان اگر تا اینجای ویدیو رو دوست داشتید ممنون میشم که منو لایک کنید، سابسکرایب کنید و اون زنگوله رو بزنید تا اگه ویدیوی جدید منتشر کردم متوجه بشید و تشریف بیارید ویدیو من رو ببینید. خب ظرفمو خوب تکون میدم و میذارمش نیم ساعت تو یخچال بمونه. اگر اطراف تلقتون از مواد موس چسبیده بود میتونید مثل من با کاردک تمیزش کنید یا یه دستمال کاغذی رو بهش آب گرم بزنید و بکشید روی تلقتون تا اون اطراف تلقتون تمیز بشه. مرحله سومم مثل مرحله قبل انجام میدیم. من فیلم رو دور تون گذاشتم. اینجا از شکلات سفید استفاده کردم. شیر و ژلاتین رو اضافه میکنیم، هم میزنیم و بعد از اینکه خنک شد به خامه اضافه میکنیم و با همزن هم میزنیم تا موادمون یک دست بشه و مواد موسمون رو میریزیم روی لایه های قبلی. خوب صافش میکنیم. سعی کنید که خیلی با دقت این کار رو انجام بدید تا خیلی کارتون تمیز از آب در بیاد. و بعد داخل یخچال قرار میدیم تا خودشو بگیره. یه 2-3 ساعت حداقل یا 4-5 ساعت بذارید که موستون توی یخچال استراحت کنه. اگه یه شب تا صبح هم بمونه که خیلی بهتر. بعد از اینکه خوب لایه ها خودشون رو گرفتن به این صورت که تو تصویر دیدین 2 سر پلاستیک رو میگیریم، موس رو از قالب در میاریم و به این صورت پلاستیک رو از زیر موس کیکمون میکشیم بیرون و بعد چسب اطراف تلق رو باز میکنیم. و به آرامی تلق رو از موس کیکمون جدا میکنیم. میتونید روی موس کیک رو مثل من با پودر کاکائو الک کنید و تزیین کنید یا اینکه شکلات یا گاناش تهیه کنید و روش بریزید. این دیگه به سلیقه شما بستگی داره. موس کیک خوشمزه ما آماده شد. اینم از ترکیب لایه‌های خوشگل موس کیک. خب دوستان، امیدوارم که از دیدن این آموزش لذت برده باشید. اگر در مورد پختن این کیک سوالی یا انتقادی داشتید توی کامنت ها برام بنویسید. حتما میخونم و جواب میدم.
براتون بهترینا رو آرزو میکنم. مثل همیشه لحظاتون پر از شادی و لبخند.